این سوسیس بندری دل همه رو میبره. برای درست کردن یه بندری خوشمزه باید 3 تا پیاز درشت و خلالی خورد کنیم. یه نصف فلفل دلمه‌ای هم ریز ریز خورد میکنیم و الان باید بگیم بسپارش به کاپو. من از هاتداگ 80% گوشت قرمز استفاده کردم. برش میزنید. مرحله اول پیاز میره روی حرارت، روش نمک میزنید، در رو میذاریم، آب میندازه و کمی که شیشه‌ای و شفاف شد روغن به همراه فلفل دلمه‌ای اضافه میشه. بعد ادویه هامون اضافه میکنیم. نوبت اضافه کردن رب گوجه فرنگی و پوره گوجه است. خوب به هم میخوره، 1 ربع روی حرارت میمونه. سسمون که از دم افتاد به هاتداگمون اضافه میکنیم. 1 ساعت میذاریم داخل یخچال. حالا وقتشه که مواد بندریمون رو داخل روغن خوب سرخش بکنیم. یه دونه نون بلکی، گوجه و خیارشور و مواد بندری رو به این صورت ساندویچمون رو میپیچیم. اینم از برش. پیشنهاد میکنم که حتما با این سسی که من درست کردم بندری رو درست کنید. یه سس تندم بریزین. آره خودشه. به